کاروانی از بهشت روی ناقه های نور رسیدن به نینوا، همه آیه های نور رسیدن به نینوا، همه آیه های نور. زیر لب حضرت عقیل داره میخونه الیکا، بوی سی به حرم وزیده توی صحرا به دست باد، با احترام پیاده میشن ستاره‌های آسمونی، آینه هایی که دارن از علی و فاطمه نشونی. از آسمون صدا میاد فریاد با محمد تن کنی حسین رسید به کربلا. از آسمون صدا میاد فریاد با محمد تن کنی حسین رسید به کربلا. جوانای این حرم همه مثل قرص ما، قصه مخدرات هر کدوم یه تکیه گاه، قصه مخدرات هر کدوم یه تکیه گاه. شبیه پروانه میگردن همه دور سر حسین، همه هستن مطیع امر علی اکبر حسین، با غیرتن چرا که هستن همه شاگردای ابوالفضل، باش که بیفته سر میذارن همه زیر پای ابوالفضل. از آسمون صدا میاد فریاد با محمد تن کنی حسین رسید به کربلا. از آسمون صدا میاد فریاد با محمد تن کنی حسین رسید به کربلا.